پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و جنود جنی و انسیش، از اینکه ما را از ولایت خداوند باز بدارد و به ولایت خودشان بکشانند. بسم الله منزل الآیات، به اسم خدایی که فرو فرستنده آیات و نشانه هاست. و فی الارض آیات للموقنین افلا تبصرون، و در زمین آیت ها و نشانه هایی است برای اهل یقین و در خودتان آیا نمی بینید؟ این جلسه محور اصلی بحثمان آیت هاست. آیت قله. قله کیه؟ آیت قله چیه؟ حقشه بهتون فرصت بدم تا تعمق کنید، فکر کنید راجع به این سوال بسیار مهم. ذهنتون روون بشه، روغنکاری بشه، ذهنتون قالب بگیره، شکل بگیره، جهاز ادراکیتون آماده پذیرش مطلب بشه. پیشنهادم اینه استوب بزنید و چند دقیقه، حتی چند ساعتی راجع به این مطلب فکر کنید. قله ها مرتفع ترین نقاط کره زمین هستند. بر فراز رشته کوه‌ها قرار دارند. قله ها ابرهایی که از آسمان در حال گذر هستند راهشون رو سد میکنند و مجبور میشوند ابرها که بار خودشون رو خالی کنند. قله ها باعث برکت بر دشت های زیرین خودشون میشوند. قله ها آیت انسان های بزرگی است. آیت رسولان، انبیا، صلحا و شهدا. کسایی که هر جا باشند با خودشون نعمت میارند و جمعیت بسیاری از برکت وجود اونها استفاده میکنند. چرا امام خمینی اینقدر در چشم مردم جهان برجسته شد؟ چرا امام خامنه‌ای اینقدر در ذهن و چشم مردم جهان مخصوصا مستضعفین برجسته است؟ به چشم میاد غبطه میخورند به داشتن چون این شخصیتی در ایران. به ایرانیا غبطه میخورند که چون این شخصیتی در ایران وجود داره. چرا سید حسن نصرالله تو چشم بزرگه؟ چرا شیخ زکزکی، شیخ نمر و بسیاری از انقلابیون برجسته جهان اینها تو چشمند؟ اینها به چشم مردم میاند، الهام بخش مردم جهانند. اینها آدمهای بزرگی هستند که سرنوشت بسیاری از مردم جهان با تصمیمات اونها رقم خورده. اینها کسایی هستند که جلوی ابلیس و سربازان ابلیس قد علم کردند و اکثرا هم در این راه شهید شدند، در راه مبارزه با سران کفر و الحاد و طاغوت و فرعونهای زمانهشان شهید شدند. امروز در دنیا برهوت آدم بزرگی، تقریبا آدم بزرگی نمیبینید. ژاپن، چین، پاکستان، سعودی، اروپا، آمریکا، کسی که تو چشم باشه، مردم بهش ارادت داشته باشن، برای مردم یک کاریزمای خاصی باشه نمیبینید. امروز فیلسوفان غرب مزد به قلم شدند، پول میگیرند، قلم میزنند. یا آقای گیدنزی هستش که دانشکده‌های علوم سیاسی ما خیلی اینو بزرگ میدونن. این آقا رفت خودش رو به MI6 فروخت، به دستور اونها رفت با معمر قذافی یک جلسه‌ای برگزار کرد راجع به حرفایی که اون ادعا میکرد راه سوم در سیاست، مباحثاتی رو مطرح کرد و سعی کرد او رو در حد یک متفکر بیاره بالا، ایدئولوژ بیاره بالا. وقتی که بازی غرب با قذافی تموم شد و کلش کردن، غیب شد و همه اون حرفای گیدن و همه اون جلسات و حرفا هم غیب شد. اینجور آدم ها بزرگ نیستند. اینها سلبریتی سیاست هستند. در مقابل آدم های بزرگ و قله ها، حفره ها و چاه ها وجود دارند، دره ها وجود دارند. میبلعند انرژی جهان رو، میبلعند نعمات جهان رو. اینها سلبریتی ها هستند که به اعتقاد برت کاهر خدایان زمینی هستند. امروز جلسمون راجع به قله ها و سلبریتی هاست، مردان بزرگ و مردان تبرج کننده.
برج‌ها، کسایی که میخوان تو چشم باشند. شما فکر میکنید مثلا صدر اعظم آلمان فرد بزرگیه؟ نخست وزیر انگلیس فرد بزرگیه؟ یا فلان و فلان و فلان؟ نه. امروز صحنه سیاست تبدیل شده به یک صحنه نمایش و بازیگران این صحنه نمایش از پشت صحنه بازی میخورند و افرادی که در پستوها هستند هیچکس ازشون خبر نداره، اونها هستن که با این مهره ها بازی میکنند و تصمیماتی که گرفتند رو میدن کف دست اینها و میگن بروید و به مردم ابلاغ کنید. کف صحنه سیاست دنیا اینه. اصلا کسی اونها رو آدم بزرگ نمیشناسه، اصلا کسی حاضر نیست از اونها تبعیت کند. همه چیز دکور، نمایشی، کاریکاتوری. چرا راه دور میریم؟ در خود ایران امروز در همین حکومت ما خیلی از مسئولین جرأت منگفت ندارند، هنوز به اون درجه نرسیدند که با اطمینان بالا، با اطمینان به نفس بگند چون من تشخیص داده‌ام درست است این کار باید انجام شود. اوایل جنگ شهید متوسلیانی بود که رفت قائله کردستان رو خاموش بکنه، قائله‌ای که بنی صدر اون رو آتش میزد و به اون میدمید. با منگفت قوی خودش فتنه رو خاموش کرد. گفت اگر اون موقع بنی صدر فرمانده کل قوا بود، کل نیروهای مسلح زیر دستش بود و میخواست بیاد کردستان با هلیکوپتر، شهید متوسلیان گفت اگر بیاید میزنم بدون قید و شطر. این قدرت منگفت واقعی یک انسان مبارز انقلابی است. انقلاب اسلامی با فداکاری‌ها و قله‌های بزرگی چون شهید متوسلیان به این نقطه رسیده. نظامساز باید این قله‌ها رو بشناسد و فرقش رو با سلبریتی‌ها بداند. خب اوایل انقلاب رو تصور کنید. تقریبا همه بزرگان انقلاب معترفند که شهید بهشتی نفر دوم انقلاب اسلامی بود و طوفان‌های اوایل انقلاب رو این شخصیت عظیم، این قله بزرگ جامعه رو عبور داد از اون. با اون مناظرات سنگین علمی که برگزار کرد با سران حزب توده، با سران لیبرال ها، با شرق و غرب و اونها رو به عقب روند و بعد استقرار قانون اساسی به عنوان دوره گذار خدمت بسیار مهمی به نظام و انقلاب اسلامی کرد. ایشون بعد از تدوین قانون اساسی از امام مرتب تقاضا می‌کردند که مسئولیت اجرایی بهش نده، اجازه بده به کار نظامسازی بپردازه، اجازه بده در حزب جمهوری اسلامی نظامات جدید انقلاب اسلامی رو طراحی بکنه و اجراییش بکنه. متاسفانه دشمن شناسایی کرد و این قله بزرگ رو از ما گرفت. همین منافقین وطنی با ظاهر ایرانی این قله بزرگ رو از ما گرفتند و امروز بیش از 40 سال هستش که ما محروم شدیم از این قله. اگر ایشون بود چه بسا خیلی از مناسبات امروز جامعه ما به سامان شده بود. نظامات مالی ما، نظامات حکومتداری ما، نظامات اجتماعی ما. ایشون دقیقا میدونست که باید در کجا مستقر باشد و دقیقا چه کاری رو انجام دهد. بعد از ایشون متاسفانه هیچ کس نتوانست جای ایشون رو برای ما پر کنه. البته حضرت آقا هم که یک سر داره و 1000 سودا و همین که ایران امروز به این نقطه رسیده خودش در حد معجزه است. میون این جنگل وحشی، این قدرت‌های بزرگ، این حجمه‌های سنگینی که وجود داره به حضرت آقا نمیشه خورده گرفت. خب صحبت از شهید بهشتی شد. یه نکته‌ای رو داخل پرانتز بگم. بعضی از بزرگان ایدئولوژی انقلاب اسلامی امروز به شهید بهشتی ایراد میگیرند و میگن که چرا شهید بهشتی روی دکترا تأکید کرد. میخوام خدمتشون عرض کنم که در اون جو اوایل انقلاب باید مسئله رو بررسی کرد. اون زمان که دکتر بنی صدر، دکتر بازرگان، دکتر کیانوری و انواع دکترهای رنگ و رنگ غرب و شرق وجود داشتند،
زبان قوم زبان آکادمیک و دانشگاهی بود. برای اینکه با اونها وارد گود مناظره بشوند باید شهید بهشتی خودش رو مجهز میکرد ولو سوری به درجه دکترا و ایشون اون کارهای بزرگی که انجام داد همش از مدرک دکترا و اعتبار دکترا به عنوان اعتبار استفاده کرد. هیچ وقت آویزون اون نشد، هیچ وقت اون رو پشوانه خودش قرار نداد و چه بسا ایشون اگر چند سال دیگر ما از حضورشون بهره مند می‌شدیم، این سیل دانشجویان بورسیه به خارج از کشور برای گرفتن دکترا و تحصیل در علوم انسانی، سیل علوم انسانی غربی که وارد دانشگاه شد هیچ وقت اتفاق نمی‌افتاد و جامعه ما که امروز بزرگترین درد و مشکلش به اعتقاد خیلی از بزرگان متفکرها همین وابستگیش به مدرک دکترا و نظام نحس و مسموم دانشگاهی هستش، هیچ وقت این اتفاقات نمی‌افتاد. عبور می‌کنم. شهید بهشتی رو به عنوان نظامساز انقلاب اسلامی در اوایل میشناسند. خب اتفاقا امام خمینی به پشتوانه حرف‌های و نظریات شهید بهشتی بود که گفت جمهوری اسلامی نه یک کلمه کم و نه یک کلمه بیش. تأثیرگذاری شهید بهشتی انقدر بزرگ بود. البته ما داخل پرانتز سریع بگم، ما امروز در 1403 از مرحله جمهوری اسلامی عبور کردیم و نظریات جدیدتر و پیشرفته تری الان دستمون هستش. حالا در جای خودش انشالله خدمتتون عرض میکنم. پس شهید بهشتی اصلا التقاطی نبود و کسانی که از ایشون سوء استفاده کردن، از اعتبار شهید بهشتی سوء استفاده کردن و گفتن که شهید بهشتی به خاطر مدرک دکتراش هستش که به این درجه والا رسیده، اونها همه محکومن و همه رو باید مجازات کردش. هیچ کدوم از دکترهای امروز نتوانستند 1/1000 شهید بهشتی اثرگذاری مثبت در انقلاب اسلامی داشته باشند و این سوء استفاده‌ای که لیبرال ها از جایگاه و مقام شهید بهشتی کردن نباید بی پاسخ بمونه و نباید ظلمی که به این شهید بزرگوار شد توسط ما ادامه پیدا بکنه. از بحث دور نشیم. بحث ما آیت قله هاست. نظامساز باید قله های جامعه خودش رو بشناسد، افراد کلیدی و مؤثر در جامعه خودش رو بشناسد، اینها رو بولد کند، برجسته کند، اینها رو بکشد بیارد بالا، تکالیف و مسئولیت ها رو به اینها بسپارد، از اینها پشتیبانی کند. حالا در مقابل افراد بزرگی مثل شهید بهشتی چه کسانی قرار دارند؟ کسانی که امروز به اسم سلبریتی ها میشناسیمشان. دره هایی هستند که میبلعند نعمات جامعه رو، هویت جامعه رو، انرژی جامعه رو میبلعند. افراد حقیری که خودشون رو به هر چیزی آویزان میکنند، به ماشین آویزون میکنند، به خانه های لوکس و اشرافی آویزون میکنند، به انواع زیورالات لوکس آویزون میکنند که به چشم بیاند، چشمها رو پر کنند، مثل برج به نظر بیان، تبرج کنند، تبرج جاهلیه، از تبرجی که محتواش جهله. خودش رو میفروشد برای یک کت چرمی، برای یک کیف چرمی، برای یک ماست. پس آدم‌های بزرگ کسایی هستند که خودشون بزرگند. شما وقتی باهاشون مواجه میشید این هویت و این معناداری بزرگی و این کاریزمای بزرگ رو در خودشون احساس میکنید. برعکس کسایی که سلبریتی هستند، حقیرند، کوچیکند، آویزون زخرفات دنیاند. اول از همه نظامساز باید این قدرت رو داشته باشه بین این دوتا تفکیک قائل بشه. گروه اول ابرهای نعمت رو که داره همینطور میگذره اینها رو جذب میکنند و جامعه خودشون رو منتفع میکنند. فرصتهای بزرگ تجاری، فرصتهای بزرگ اقتصادی، فرصتهای بزرگ سیاسی فرهنگی، همه اینها توسط افراد بزرگ، توسط قله هاست که جاری می شود و منافعش به تمدن توحیدی می رسد. از اون طرف سلبریتی ها هستند که ائمه ضلالتند،
گروهی از جوانها رو با هیجانات کاذب به مسیر انحرافی میکشونند، سیل راه میندازند و تخریب میکنند. در فتنه 1401 دیدیم فتنه سلبریتی ها بود، افرادی که هیچ تخصصی در امور سیاسی نداشتند، در علم حکومتداری هیچ تخصصی ندارند، نه مناظره‌ای کردند، نه صاحب نظریه‌ای هستند، نه کتابی دارند. این افراد مرتب توییت میزدند و جامعه رو بر علیه شخص اول مملکت میشوروندند. هیچ عمقی در حرفاشون نبود، فقط پرداختن به جویسنس، پرداختن به هوس‌ها و سوار شدن روی هیجانات کاذب جوانها تا هدف پنهانیشون که براندازی حکومت از درون هست رو محقق کنند. این یعنی دره، یعنی دشمن جامعه. سلبریتی ها دشمن جامعه اند. این حرفو کی داره میزنه؟ منی که اصل نظام فعلی جمهوری اسلامی اعتراض کردم، تسلیس قوا رو زیر سوال بردم، اما از اون طرف تأکید کردم بر حفظ اصل نظام و اون رو اوجب واجبات میدونم به تبعیت از امام و ولی امرم و حاضرم همه چیزم رو، همه داراییم رو، همه عمرم رو فدای اون کنم. اعتراض کردن راه داره، روش داره. نظامساز باید به قدری صراحت داشته باشه که هیچ کاستی و هیچ نقصی از چشمش دور نمونه و به همون اندازه انقدر محکم و استوار باشه که بر درستی ها محکم بایسته و ازش حفاظت کنه. عالم جهل، عالم هر نورسیده‌ای نیست بخواد نظم اون رو به هم بزنه. برای تک تک گزاره های ستون حق عزیزترین، شریفترین و بهترین بندگان خدا شهید شدند. هرگز اجازه نمیدیم کسی به اونها نزدیک بشه و بخواد اونها رو تحریف کنه، بخواد اونها رو زیر سوال ببره. نظامساز باید قدرت تفکیک داشته باشه، باید قله های جامعه رو بشناسه، باید حمایتشون کنه، باید هر چی که امکانات در دسترس داره در اختیارشون قرار بده تا اینها همچنان پابرجا بمونند، رشد کنند و بالنده تر بشن و نعمات رو بر جامعهشون جاری کنند در همه حوزه ها، فرق نمیکنه، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، نظامی. اما از اون طرف سلبریتی های جامعه رو باید بشناسند. سلبریتی های سیاست از همه کثیف‌ترند. اینها رو بشناسند و اینها رو سرکوب کنند، اینها رو منکوب کنند، رسوا کنند، اینها رو از چشم بیاندازند، از اعتبار خالی کنند، اینها رو پس بزنند، نگذارند این حفره ها رو پر کنند، نگذارند جامعه بیفتن تو چاه. مخصوصا اونهایی که کم اطلاع هستند بیفتن تو این دره ها و نابود بشند. جمع‌بندی کنم. جلسه امروز به یک اصل بسیار مهم پرداختیم. آیت قله و نظامساز تکلیف خودش رو باید با قله های جامعه مشخص کنه. انما المؤمنون اخوه، مؤمنان با هم برادرند. قله های ایمانی، مؤمنانی که در حد قله بزرگ شدند، اینها رشته کوههای بزرگی رو تشکیل میدن و نعمات الهی رو میتونن جذب کنند و به جامعه جاری کنند. هیچ اختلافی بینشون نیست. این قله ها جامعهشون رو از مشکلات نجات میدن، تمدن رو، بشریت رو از مصائبی که باهاش درگیره نجات میدند. جامعه همیشه مدیون قله هاست. صلحا، شهدا، ائمه هدایت جامعه اند و از اون طرف ائمه ضلالت جامعه سلبریتی ها هستند که باید کنترلشون کرد. باید درهایی هستن که اونها رو پر کرد، باید رسواشون کرد، باید جامعه رو از اینکه بیفتن به تبعیت اونها گرفت. امیدوارم وقتی با آدم مشهوری روبرو شدید بلافاصله این شابلون فهم رو لود کنید و تکلیف خودتون رو بفهمید که نسبت به اون باید چه رفتاری داشته باشید. اگر قله است برای جامعهش، همه امکانات و توانتون رو در اختیارش قرار بدید و اگر دره است، سلبریتیز برای جامعه، او رو سرکوب کنید، منکوب کنید، رسوا کنید و نگذارید که جامعه بیفته به دنبالش. خدایا قدرت
شناخت قله ها و سلبریتی های جامعه رو به ما عطا کن و کمکمون کن تا با انجام تکالیفمون نسبت به اونها ذره ای از شکرگزاریت را انجام بدهیم. در امان خدا.